18 سالم بود، دنیای ها عوض شد. خونه همون خونه بود، ولی نفسش حبس شد. یه صندلی کنار سفره همیشه خالی مون. از اون روز به بعد خنده تو گلوم جامون. بد شدن آسون نبود، مجبور شدم یاد بگیرم گریه هامو قورت بدم، تنهایی را برم. به هر کی گفتم خوبم، یه دروغ تازه گفتم، چون بازی زخما رو حتی به خودتم نمیگی. هر شب ستاری رو نگاه میکنم، شاید چشمای تو باشه، شاید هنوز حواست به ما هست. دنگ صدا به آسمون برسه، بگو شنیدی من هنوزم همون پسرم که دلش میخواست یه بار تو با افتخار صداش کنی. پسرم